سلام دوستان، جواد هستم و خیلی خوش اومدید به ویدیو وام ولاک. بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب خوش اومدید به وام ولاک. به نام خدا کنده کاری میکنیم. خیلی خوبه. اگه از این سری خیلی خوشتون اومد، اولین کار لایک رو بزنید، توی کامنت هم بنویسین که از این خواستین ویدیو رو ادامه بدم براتون. چوبکنی میکنیم. خیلی عالی بازی میکنم براتون. امروز براتون وام ولاک آوردم، یه سم خوب خوشمزه. اگه ویدیوی دیگه خواسته باشید توی کامنت ها بزنید براتون بگیرم. برای چی دوتا ساختم؟ ای خدا، مجازات هم اینه. دوتا چند با بازش هست. بذار دنس ندارم. بعد این ویدیو وام بلاک نرو تو رو خدا. بابا من خیلی نوبم تو مایکرافت. شما اگه چیزی میدونید تو کامنت ها برای من بگید، خودم انجامش میدم. برای همون کارو میکنم. ببینم از فارم چیزی میدونید، مخصوصا از فارمای بازی برام بگید. یه توضیح خوبی از فارمای بازی کوشوبه. از فارمای بازی که بعد خیلی برام توضیح بدید. شنیدم این بازی خیلی معروفه، خیلی باله. ماینکرافت. زیب بذارم خب مثلا چیزی ازم کم نشد. خیلی بده. چیکاری خواهم اینو بکنم. خدا حافظ هی یار قدیمی. دوباره ای تلاش میکنید. بابا بی خیال. خدا خدایا من چقدر نوبم. نوب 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 نوب. برای این اینجا رو قد نمیکنم که ما به اسپام نکنه. کراول رفت پایین. خدا. چوبو بذاریم، چوب قابلیت اول ماه. وای وای وای، فکر کردم افتادم پایین، نتونستم بزنم. باکت آب داد. 2 ساعت خودمون رو علاف کردیم. خوبه برای گندم خونم. خوبه وقتی به زودی دوباره گراول داد دفاعین. کردم حیوان داد. کو بذاری ایده به سرم زد. چه ایده به سر زد آقای سیتبان؟ به کسی بگم زرنگی. با خودم دارم حرف میزنم. خل شدم. میخوام از ایده تکنولوژی استفاده کنم تا جایی که من میدونم به ذهنم میرسه. ببینم اینطوری که من میگم جواب میده یا نه. چه زرنگم. الان گرابل بیفته اون پایین میرسه به دستم. لول 2 رفتیم. چه زود. اشکال نداره. آفرین بش. پس یه گندم خونه اینجا باید بزنیم. هرروز گاو و اینا نیومدن. یه مرغ که دست دادیم رفتش به خاک سپاری.
متاسفانه باید برسیم از اینو بسازیم. حیوانه از اینجا نمیتون بچه چوب باید فارم چوب یاد بگیرم. از این الان باید فارم بسازم. من به فارم گیرم. فارم تو منه. من تو فارمم. او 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 او. فارم تو من گیره. من تو فارم گیرم. یا حضرت عباس. ایکس میکنی بچه ایکس. منظور زشت نداشتم. فکر نکنید. سلام. خوش اومدی گاو. به تو احتیاج داشتیم گاو ثروتمند. به دنبالت میگشتیم گاو. بیا برو تو مزرعت. نه غلط کردم نمیخواد بری. برای چی تو بری آخه؟ برای چی تو باید بری تو مزرعت؟ من میرم تو مزرعت. کنده کاری میکنی. بیا برو تو مزرعت. بیا آفرین بیا. همین فرمون بیایی بردی. ما نمیتونی بری آخ. گاف گربونت گاف. بدبخت شدی بچه. بیا بیا از اینجا بیا بیفتی. پسر خوبی باشه. برف جواد کرفتت گوش کن. بیا برو برون. میزنم تا غلط نمیزنمت. بیا دیگه. تو رو خدا بیا اینجا. بیا بذار من اینجا رو بکنم بهم چمن بده. تو که بالاخره میای اینجا. من تو رو میگیرم. آفرین پسر خوبی باش. بیفتو. از اینجا فرار نکنی. تست میکنیم تو میتونی از این گوشه بیای بیرون یا نه. نه نمیتونی بیای بیرون. سورا تو خری. بغزت نمیکشه بیای بیرون. ما دوباره بگو. کاش که چیز خود دیگه میخواستم. دید بیا برو تو کرده هندی ہے مرغ کنه ہے. غلط کردم. تو که میای اینجا. بیا بیا این تو بیا. خیلی مرغ بعدی سون. غلط کردم. به جان کومیل اصلا نمیشناسم که فقط به جانش غلط کردم. گرفت دادی. ای خدا. به من چی میخوای بیای؟ میخوای نیای؟ یه گاو دیگه هم به جمعتون اضافه شد. ها حالا تونستین از اینجا ببیرو مرغ. مغز تو خرابه. خوک نیستی تو گاوی. دارم اینجا رو بازسازی میکنم. برو بالا. آفرین. کنده کاری میکنی.
ها صندوق قابلیت اول گله. برای چی گل رو داخل گل رو میخوام چیکار کنم آخه؟ صندوقم پر گل شده، صندوق من پر گل شده. به کی بگم به کی بگم به کی بگم؟ به هیچکی به هیچکی به هیچکی. صندوق من پر جان تو صندوق میگذارم ها. خوش قاچات زرده چه خاجه نه گوسن. بذار اول قابلیت اول من گاوه. بیا برو. برای چه همتون میریم ایور؟ شما گاوید؟ ما به شما گاو نیستی دلار. برو تو پایین دیگه، تو رو کم داریم دیگه. باز به درد میخود اصلا انداختمش پایین. قابلیت اول سمت این ور رو یک کم بزرگ میکنی. گوسفند در دست دادیم. تقصیر بذار گاو عزیز ما تقصیر تو بود. بدبخت برای چی زدم؟ چوب میخواد بده به من. چه آخه میخوام چیکار کنم چوبشو؟ یک روزی که من تخت واسادم از اینجا، خب اینجا رو کم باز قارچای زرد شد. نگو قارچاتو زرد میکنی من بخورم. کنده کاری میکنیم. این چیه؟ آرمادیلو. سلام آرمادیلو. اصلا درست گفتم اسمشو نمیدونم. بلش کن مهم نبود. به گندم رسیدم. هورا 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 1000 بار هورا. های خدا بریم لول بعدی دیگه. سنگ بده بهم، حالم داره به هم میخوره. چی میخوای بری پیش اون ایبونا؟ برو. خب نمیخوای بری باش. مرغ داد برو تو قفست. آفرین. بفرما دیگه راحت باشه. داره چیز میز بهم میده. راحت باشی. آفرین بده. گوسفندم داد. گوسفند ما کیه؟ حالا برو جوجه گوسفند. خروس ما کیه؟ آرمادیلو رو تو هم دونه میخورن. آرمادیلیان دونه میخورن. تو کامنت ها بگی در چی میخورن. آفرین. همجا باستا کمک در راه. آفرین. تو بیا برو دیگه با زمان خوش. آفرین. تو هم همجا بیاف. من خودم همجا برات بیارم. آفرین. خب بریم کنده کاریمون بابا. این صندوق
چوب داد. کنده کاری میکنی. بسته شدن اینقدر چوب کنده. گاو بذار یک قابلیت کنی. غلط کردم. نه کمک برو ور. یه گاو متاسفانه در سروران عزیزی که در عمل خاک سفاری بودنی از دست دادیم. اشکال نداره، کنده کاری ما میکنیم. مثلا گوسفند. ای گوسفندی تو؟ من فکر کردم گوسنی. ها ها. برو بدو بدو. بابا اوف. گوسفند دیگه نده خودمو میکشن. کنده کاری میکنی. بچه بهم قلب داد. سنگ داد. میل و دوباره یه عالمه گل مزخرف داد. آرمادیلو داد. سنگم نداد. داد پخته داد. به درد نخورد. بابا چرا صبح نمیشه؟ ول کن دیگه. شب 2 ساعته. نگو وام بلاک همیشه شبم. ها گاو داد دوباره. از این گاو گارچیان داد. خوب از این چی بهتره که تو هم برو آرمادی رو دیگه. آفرین دمت گرم. چیزای مزخرف داد دوباره. آرمادیلو داد. بز داد. خب بز. خب دوباره یه گاو دست دادیم. سروران عزیزی که در اعمال خاک سفاری بودن یاری کردن. خیلی تشکر میکنیم. آرمادیلو رو جنس اصل اونجا واسطاده. چه گافی میده بهم. برو تو. تو هم برو تو. گاف. خب من برگشتم. یه لحظه ببخشید. برو بر پیام. کنده کاریمونو میکنی. بابا بریم لول بعدی دیگه. کنده کاری.
احساس میکنم قابداری میکنم کوچیکه، بذار بزرگش کنیم. براش در ساختم. در چه بیاییم و کم بزرگترش کنیم. خیلی زیادم میمیرن بدبختا تو هم. میترسن که بچه های فرزندان خوب من بمیرن. خب برو بر دیگه. خوبه آمادگی ها من دارم کار میکنم. از اینا بازم دارم برم بذار دو ردیفه یک دو. دو تا دیگه داریم دیگه، بس دیگه هم دو تا رو هم بذار. ها تو اینجا چیکار میکنی؟ برو تو. وای فکر کردم افتادم پایین. وای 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 سکته سکته سکته، اثرات سکته سکته. میذاریم. نمیریم لول بعدی، اصلا گیر افتادیم انگار تو این لول. 4 تا صندوق همون رو برم داریم. تو بعدا باز وسیله همون هم مرتب باید بکنیم. یکم باید بزرگتر کنیم جا رو. بذار گلامو بردارم. باید جا خیلی بزرگ کنیم. کوچیکه اینجا. فضای تنگ حالمو داره به هم میزنه. من بالا شهر شدم. هستم نمیدونم. برش کن حالم داره به هم میخوره. فضا تنگه. آی بازم گل میخوایم. بازم آرمادیلو داده. خدا برو بر. تو مرویت شانس خودمی.
برو ور گوسفند جونم برو تو آرمادیلو بیا بالا غلط کردم بیا برو آرمادیلو با شما خب من تخت اونجا رو پر میکنم به من چی چپ چپ نگاه میکنی کندکاری مطلق تا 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 و بز بدم میاد بازم آتاشخان میده همیشه آتاشخان میده خب بچه ها امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه لایک و کامنت یادتون نره تا یه ویدیو دیگه خداحافظ